سلام و درود مجدد خدمت همه شما عزیزان. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو ما دیگه کم کم شروع میکنیم بچه‌ها فصل 1 رو که مربوط میشه به نگاه اجمالی به سیستم های کنترل خطی. یه جورایی میشه گفت که این بخش همون مقدمه کتاب‌هایی هستش که ما شروع میکنیم، یعنی میاد تاریخچه رو به صورت اجمالی بررسی میکنه، یک تعاریف خیلی کلی در رابطه با اون درس و اون دوره‌ای که قرار شما بگذرونید رو ارائه میده. هدف اصلی از این فصل بیشتر همینه و بسیار حائز اهمیت بچه، چون قرار یک دیدگاه کلی و یک بک‌گراند ذهنی از شما بسازه که آقا اصلا این سیستم به چه چیزهایی داره، این درس به چه چیزهایی داره اشاره میکنه. موضوع اولی که اینجا توی این فصل مورد بررسی قرار میگیره سیستم های کنترل، به اون ماهیت سیستم های کنترل میپردازیم. یک تعریف خیلی ساده که برای اون افرادی که هیچ آشنایی با این سیستم ها ندارن جا بیفته اصلا کنترل چی هستش. این خیلی مطلب مهمیه بچه. حالا من یه خاطره کوتاه هم بخوام تعریف بکنم، این بود که من در دوره کارشناسی این درس رو با نمره خیلی خوبی گذروندم، پاس کردم، اما واقعا بعد از پاس کردن این درس هیچ درکی از اون درس کنترل نداشتم، نمیدونستم ماهیت این درس چیه. صرفا یک سری تعاریف، یک سری مسائل رو یاد گرفته بودم، یک سری روابط رو یاد گرفته بودم و اومدم امتحان دادم و پاس شدم و واقعا نمیدونستم آقا درس کنترل اصلا چی هستش، سیستم های کنترل خطی دیگه چیه، غیر خطی چیه. هیچ درکی واقعا از این مسائل نداشتم. برای همین ترجیح دادیم که توی یعنی این فصل که یک نگاه اجمالی به سیستم های کنترل هستش و یک مقدار بیشتر وقت بذاریم در قالب 2 تا یا 3 تا ویدیو که شما اون بک‌گراند ذهنی براتون ایجاد بشه برای ورود به اون مباحث اصلی، که بدونید این مبحث رو برای چی دارید مطالعه میکنید. خب خیلی وقتتون رو دیگه نگیرم، میرسیم به کجا رفت قلم من. موضوع بعدی میایم در رابطه با چرایی کنترل در سیستم های امروز بحث میکنیم. یک مقدار اینکه چرا از سیستم های کنترل نیاز استفاده بشه با وجود اینکه ما نیروهای انسانی داریم که میتونن این عمل رو منطقی تر انجام بدن. در قدم بعدی میایم یک تاریخچه کلی رو در رابطه با سیستم های کنترل بررسی میکنیم، نه صرفا کنترل خطی. چرا؟ چون در ابتدا ما در رابطه با پیدایش سیستم های کنترل بحث خواهیم کرد. اون ایده اصلی از کجا بود، چجوری بهینه‌تر شد، چجوری تبدیل به یک علم شد و بعدش در رابطه با کنترل کلاسیک که موضوع اصلی دوره ما هستش و کنترل مدرن و در نهایت موضوع کنترل در مهندسی امروز، کاربردهاش در مهندسی امروز و در حوزه‌هایی که داره کار میشه. یعنی بخوام اگر این بخش رو این سرفصل ها رو، این مطالب رو به 2 بخش تقسیمش کنم، میتونم بخش اول رو به این 2 تا اختصاص بدم، بخش دوم رو به این 4 تا. توی بخش دوم ما بیشتر در رابطه با تاریخچه صحبت میکنیم. توی بخش 1 و 2 من بیشتر سعی کردم یک سری مفاهیم و تعاریف رو خدمت شما ارائه بدمش. خب توی این اسلاید ما میایم مفهوم اصلی این درس رو اصلا با هم بررسی میکنیم که کنترل چیه. در جواب این سوال بچه ما میتونم مثال‌های متداولی، مثال‌های خیلی زیادی براتون بدم یا تعاریف خیلی زیادی برای شما بگم اینجا، اما من سعی کردم که اون ساده ترین تعریف رو برای شما بیارم که این قشنگ اون مفهوم و ماهیت کنترل توی ذهن شما بیفته. چطور؟ ببینید کنترل، بخوام خیلی عامیانه توضیحش بدم، اینه که یعنی ما میایم یک سیستم رو طوری هدایتش می‌کنیم یا وادار کردن یک سیستم دینامیکی به طوری که اون سیستم کاری رو انجام بده که شما میخواید. یک تعریف خیلی ساده. بخوام اینو در قالب مثال براتون توضیح بدم، ببینید هر سیستم دینامیکی یک دینامیک خاصی برای خودش داره که اگر کنترلی روش اعمال نشه طبیعتا اون سیستم کار خودش رو انجام میده. یعنی ما به عنوان یک نیروی انسانی هیچ دخالتی روی اون سیستم نداریم. بخوام اینو در قالب یک مثال برای شما توضیح بدم، فرض کنید بچه‌ها این یک سیستم، حالا یک بد شد جاتش، این یک سیستم دینامیکی چهارچرخی هستش که یک موتوری روش وصله که سرعت این سیستم رو تامین میکنه. همین باعث میشه این سیستم چهارچرخ به حرکت در بیاد. حالا فرض کنید ما یک مسیری داریم تقریبا ناهموار. اون میزان سرعت مطلوبی که ما از سیستم میخوایم، دقت کنید بچه‌ها، همون سرعت مطلوب یا سرعت دیزایر، اینا مفاهیمی هستش که جلوتر قراره ازش استفاده بکنیم.
اون میزان سرعت مطلوبی که ما از سیستم در هر لحظه میخوایم، به عنوان مثال دارم میگم 2 متر بر ثانیه هستش. اون چیزی که ما از سیستم انتظار داریم، از سیستم میخوایم. اما خب این سیستم کار خودش رو انجام میده طبق اون دینامیکی که داره. به عنوان مثال فرض کنید اگر روی این سطح صاف سرعتش 2 متر بر ثانیه باشه، جلوتر که حرکت بکنه به این سطح که برسه، طبیعتا سرعتش کمتر میشه. حالا با توجه به اون قوانین سطوح شیبدار و اون گرانشی که به سیستم اعمال میشه، به عنوان مثلا سرعتش میشه اینجا 1 متر بر ثانیه روی این مقطع. توی این مقطع باز برمیگرده به همون 2 متر بر ثانیه و توی این مقطع سرعتش طبیعتا بیشتر میشه. مثال بگم میشه 3 متر بر ثانیه. خب این طبیعتا دقت کنید در مقاطع مختلف سیستم سرعتش متفاوته، یه سرعتی داره توی تمامی مقاطع که خلاف اون چیزی بودش که ما می‌خواستیم روی تمامی این سطوح سرعتش 2 متر بر ثانیه باشه، اما می‌بینید که سرعت‌های متفاوتی داره. چرا؟ چون با توجه به شرایطی که براش ایجاد شده، با توجه به دینامیکی که خودش داره، این خروجی‌ها رو برای ما فرستاده. خب کاری که کنترل انجام میده، همونجوری گفت اگه بخوام این تعریف رو بستش بدم به این مثال، میشه گفت که ما میایم عملیاتی روی این سیستم انجام میدیم که این سیستم طوری رفتار کنه که ما میخوایم. یعنی توی این مقطع سرعتش 2 متر بر ثانیه است، توی این مقطع هم سرعتش 2 متر بر ثانیه باشه، توی این مقطع هم همون باشه، توی این مقطع هم 2 متر بر ثانیه باشه. کاریه که کنترل انجام میده اینه. دیگه نمیخوام بیشتر از این وارد بشم که ما حالا این عملیات رو چجوری انجام میشه، چجوری تحلیل ها صورت میگیره، در ادامه مباحث هستش. فقط خواستم بگم که آقا کنترل یعنی چی. امیدوارم تونسته باشن در قالب این مثال مفهوم کنترل برای شما جا بندازم. خب ببینید کلیت کاری که ما در کنترل نیاز انجام بدیم اینه. من در قالب یک دیاگرام آوردم. اولیش مدل سازی سیستمه، یعنی مدل کردن یک سیستم دینامیکی. هر سیستمی طبق چیزی که گفتم یک دینامیک خاص خودش داره. میتونه یک جرم و پنل ساده باشه، میتونه یک پاندول معکوس باشه، میتونه سیستم های پیچیده باشه. خلاصه یک مدل دینامیکی داره که نحوه مدل سازیشون رو در طی چندین مباحث با هم بررسی می‌کنیم. تو ویدیوهای قبل هم یک اشاره بهشون. مرحله دوم مرحله آنالیز و تحلیل سیستم هستش و در نهایت مرحله طراحی یک کنترلر برای سیستم هست. خب سوال دیگه ای که مطرح میشه اینه که اصلا چرا ما باید از علم کنترل استفاده بکنیم در حوزه مهندسی یا حتی در حوزه‌های دیگه؟ چرا نه از نیروهای انسانی استفاده نکنیم با توجه به اینکه درک بهتری نسبت به پدیده‌ها دارن؟ قبل از اینکه من بیام به این سوال جواب بدم، اول بیام یک مثالی خدمت شما ارائه بدم. یک مثالی هم هستش که تقریبا فکر کنم همه شما تجربهش کردید. فرض کنید یک روز سرد زمستونی هست، شما حالا از محل کار یا دانشگاه اومدید خونه، شبم مهمون دارید. مثلا اعضای خانواده شما، پدر، مادر یا همسرتون به شما میگن که بی زحمت برو این بخاری رو طوری تنظیمش کن که تا وقتی مهمونا میان دمای خونه دیگه 27 درجه سانتیگراد باشه. یعنی چی؟ یعنی اون دمای مطلوبی که شما میخواید 27 درجه هستش. کاری که شما انجام میدید چیه؟ ببین مرحله به مرحله دقت کنید چی دارم میگم. در مرحله اول شما میایید توسط سنسورهایی که وجود داره، حالا اینجا دماسنج هستش، دما رو اندازه‌گیری میکنید. دمای 22.5 درجه سانتیگراد رو به شما میده. دمای مطلوبی که شما میخواستی چی بودش؟ 27 درجه سانتیگراد. شما میایید اندازه‌گیری میکنید دما رو با دمای مطلوب مقایسه میکنید. میبینید که خب دمای اصلی با دمای فعلی یک اختلافی داره. با توجه به برنامه‌ریزی هایی که تو ذهن شما انجام شده و درکی که شما نسبت به مسئله دارید، میایید شعله بخاری رو اضافهش میکنید به طوری که حرارت بیشتری توی اتاق منتقل بشه و دما به اون میزان مطلوبی که میخواید برسه. میرید یک رو بعد میاد، یک رو بعد چک میکنید دوباره دمای اتاقو که دماسنج میبینید مثلا عدد 25 رو داره به شما نشون میده. دوباره همون اتفاقات رخ میده. شما میاد مقایسه انجام میدید با توجه به اون برنامه‌ریزی هایی که تو ذهن شما رخ داده، میدونید که باید دما رو اینجا دوباره اضافه کنید. این شعله رو دوباره اضافه کنید که حرارت بیشتری توی هوا منتقل بشه. میرید یک رو بعد میاد دوباره این دماسنج رو چک میکنید، میبینید شده 28 درجه سانتیگراد.
خب اینجا دوباره میاید مقایسه میکنید، میبینید 1 درجه بیشتر از اون مقدار مطلوبه. اینجا ذهنتون بهتون دستور میده که با شعله رو کمتر کنید. دیدید چه اتفاقاتی افتاد؟ یعنی عملا من بخوام دوباره این رو مرور بکنم، این فرایند رو، اینطوری میتونم بهش اشاره بکنم. در مرحله اول شما اومدید دما رو اندازه‌گیری کردید، دمای فعلی سیستم رو، بعد مقایسه کردید با اون میزان مطلوب و در مرحله بعد اومدید اصلاحش کردید. این مرحله، این فرایند دوباره تکرار میشه: شناسایی، مقایسه، اصلاح سیستم. مجددا شناسایی، مقایسه و اصلاح سیستم. این فرایند هر یک رو به یک رو اتفاق افتاد. یعنی عملا شما میدونید چیکار کردید. شما نقش یک کنترلر رو برای این سیستم ایفا کردید. خب مجددا سوال پیش میاد بچه، این که خب من که به عنوان یک نیروی انسانی دارم این سیستم رو کنترلش میکنم، پس چرا نیازی که یک کنترلر بیام برای همچین مکانیزمی، برای همچین سیستمی طراحی بکنم؟ ببینید بچه‌ها، یکی از دلایلش اینه که محدود بودن خطای انسانی. یعنی کم کم داره میرم در بطن این تیترها. یکی این که محدودیت انسانیه. چرا؟ چون ببینید انسان، من از عمد این 15 دقیقه رو اینجا مثال زدم، انسان هیچ وقت نمیتونه دائما با دقت بالا یک سیستم رو کنترل بکنه. یک ترموستات یا یک کنترلر به جای اینکه هر 15 دقیقه بیاد دما رو چک بکنه و اون اختلاف رو بتونه دقیق تشخیص بده، چرا 15 دقیقه حداقل؟ چون ببینید تا اون سیستم به اون بالانس دمایش برسه حدودا یه همچین تایمی میبره. یا در هر لحظه نمیدونید دمای کل اتاق رو اندازه‌گیری بکنید ببینید که الان دمای واقعی اتاق چنده. یک سری خطاهای انسانی وجود داره که این غیر قابل تغییره. برای همین این یکی از دلایلش هستش که انسان نمیتونه هیچ وقت با دقت بالا و در هر لحظه سیستم رو کنترل بکنه، هی بازخورد بده. یعنی این عملیات شناسایی و مقایسه و اصلاح رو در هر لحظه انجام بده. اما کنترلر میتونه، یک مکانیزم مکانیکی یا کامپیوتری میتونه این کار رو انجام بده در هر لحظه، با توجه به اون برنامه‌ریزی که میشه. و خب بچه این موضوع خیلی حائز اهمیته که ما یک نیروی انسانی رو درگیر این قضیه نکنیم. یعنی یک نیروی انسانی باشه که صرفا بیاد دمای اتاق رو در هر لحظه تنظیم بکنه. ما یک کنترلر براش طراحی میکنیم که هم دقت بالاتری داره، هم سرعت بازخورد بالاتری داره. همین که دیگه نیازی به این نیستش که ما بریم یک نیروی انسانی رو صرف این کار بکنیم. موضوع بعدی موضوع اغتشاشات و ناپایداری سیستم هستش. ببینید حالا من این رو یک مقدار این صفحه رو خلوت‌ترش کنم تا بهتر براتون توضیح بدم. ببینید مثالی که زده شد اینجا تحت یک سری فاکتورها بودش. یعنی چی؟ یعنی به عنوان مثال فرض رو بر این بگید که شما در هر مرحله که می اومدید دمای اتاق رو چک می‌کردید، فرض بر این بود که عوامل بیرونی دیگه دخیل نیستن روی دمای این سیستم. مثلا چی؟ من میخوام معنی اغتشاشات و عوامل بیرونی یا عوامل محیطی رو که متغیر هستن رو نقششون رو توی سیستم نمایش بدم. مثلا فرض کنید در هر لحظه که شما می اومدید این سیستم رو چک بکنید، دمای اتاق رو چک بکنید، این در باز و بسته می شده. یک میزان دمای از بیرون به داخل این اتاق منتقل می شده طبیعتا، یا عوامل محیطی که متغیر هستن مثل انتقال حرارت بین دیواره با محیط بیرون، یا میشه گفت فعل و انفعالاتی که داخل انتقال حرارت این شوفاژ ممکنه رخ بده. هر اغتشاش و عواملی که دیگه ما انسان‌ها توش دخیل نیستیم. یعنی این یکی از عواملیه که سیستم نیاز کنترلر داشته باشه. چرا؟ چون انسان نمیتونه در هر لحظه بدونه چه اتفاقاتی داره رخ میفته. مثلا انسان نمیتونه نرخ تغییرات انتقال حرارت از محیط بیرون به داخل سیستم رو بررسی بکنه، بفهمه چه میزان تغییرات داره. اما یک سیستم کنترل، یک مکانیزم پیشرفته همچین قابلیت هایی داره و میتونه در هر لحظه تغییرات رو بسنجه، تغییرات دمای داخل اتاق رو بسنجه و با توجه به اون تصمیم بگیره و با توجه به اون شعله رو تنظیم بکنه. این یکی از امتیازاتی هستش که سیستم های کنترل به ما میدن. یعنی عوامل محیطی یکی از اصلی ترین دلیل هایی هستش، یکی از مهمترین عواملی هستن که میتونن
روی عملکرد سیستم تاثیر بذارن. شما فرض کنید یک پهپادی داره توی حالا آسمون پرواز میکنه، یه باد خلاف جهتی میاد. خب این نیازه که این عملکرد کنترل بشه. اون باده اگر یک سیستم کنترل روی اگر این سیستم یک کنترلری نداشته باشه، میشه گفتش که در مقابل این باد عملکرد ناپایداری از خودش نشون میده و ممکنه سقوط بکنه. اما وقتی یک کنترلر، یک مکانیزم پیشرفته روی این سیستم سوار باشه، میدونه که در مقابل اغتشاشات، در مقابل عوامل بیرونی میتونه عملکرد مطلوبی داشته باشه. پس این شد یکی دیگه از امتیازهایی که ما چرا اصلا نیاز برای مکانیزم‌های مهندسی، برای سیستم‌های مهندسی کنترلر طراحی بکنیم یا از علم کنترل استفاده بکنیم. موضوع دیگه‌ای که حائز اهمیته، موضوع دقت و تکرارپذیری. یک انسان با توجه به اون خطاهای انسانی که ذاتاً داره نمیتونه هیچ وقت اون دقت و اون تکرارپذیری لازم برای انجام یک کار رو داشته باشه. شما فرض کنید یک رباتی دارید، حالا یک مقطعی دارید، ربات مثال نزنم، یک مقطعی دارید که میخواد روی این مسیر، شما قرار روی این مسیر جوشکاری کنید اصلا. خب طبیعتاً خطای انسانی باعث میشه که شما با حالا لرزش دست یا اون عدم داشتن تمرکز کافی ممکنه این دقیقاً روی اون مسیری که میخواید حاصل نشه، یا یه خطایی داشته باشه، یک اتفاق بیفته که اون دقت نباشه. اما شما وقتی یک کنترلری برای یک حالا بازوی ماهر مکانیکی درست بکنید، تعبیه بکنید، این میتونه طوری برنامه‌ریزی بشه که دقیقاً روی این مسیر حرکت بکنه. دقیقاً حالا من باز هم ببین خطای انسانی میتونید اینجا ببینید، دقیقاً روی مسیر نیستش. و اما یک کنترلر میتونه کاملا این رو مدیریتش بکنه و اون میزان خطا و دقت لازمی رو، اون دقت و تکرارپذیری لازمی رو که برای سیستم نیاز داشته باشه رو فراهم بکنه. بچه‌ها اینجا من یک اشتباهی لفظی داشتم، این که گفتم مثلا اگه این خط جوش ما باشه، اگر برای یک سیستمی، برای یک بازوی ماهر مکانیکی یک کنترلری طراحی بکنیم، این دقیقاً روی همون خط جوشکاری میتونه عملیات جوشکاری رو انجام بده. در صورتی که باید اینجوری اصلاح بکنم جمله رو، میتونه با خطای خیلی کمتر از خطای انسانی کار انجام بده، چون دقیقاً و طبق توی حالا برخی از سیستم‌ها امکانش هست، توی سیستم‌های پیچیده‌تر این احتمال خیلی پایین‌تر میاد که بخواد دقیقاً اون خروجی مطلوب رو برای ما فراهم بکنه. خب موضوع بعدی افزایش پیچیدگی سیستم‌ها هستش. یعنی چی؟ ببین همیشه سیستم‌ها اینقدر ساده نیستن که یک تک ورودی تک خروجی باشه. یعنی ما بخوایم با تنظیم یک سری پارامترهای ساده یه پارامتر دیگه رو تغییر بدیم. خب شما فرض کنید به عنوان مثال یک بازوی رباتیک چند لینکی دارید، یعنی یک بازوی ماهر مکانیکی باشه، چند لینکی باشه، یعنی یک لینک اینجا داشته باشه، یک لینک اینجا و یک لینک اینجا. خب ببینید اینم اگر اندفکتورش باشه یا مجری نهاییش باشه، ببینید برای اینکه این اندفکتور به نقطه مورد نظر، به عنوان مثلا این نقطه اگر بخواد برسه، شما برای اینکه این اندفکتور رو به این نقطه برسونید، نیازه که هم این مفصل رو بتونید کنترل بکنه، یا حتی ممکنه تعداد مفاصل ربات بیشتر باشه. یعنی سیستم به یک پیچیدگی داره که صرفا با یک ورودی، با کنترل کردن یک مفصل نمیتونید رو به اون خروجی مطلوب برسونید. نیازه که چندین پارامتر کنترل بشه. پس اینها هم میشه گفت که چیزایی نیستش که یک انسان بتونه تمامی مفاصل رو همزمان در جهت‌های مختلف کنترل بکنه. نیازه که کنترلری روی این سیستم‌ها اعمال بشه. تا دوباره برمیگردیم به اون بخش خطای انسانی و دقت و تکرارپذیری. موضوع بعدی موضوع صرفه‌جویی در انرژی و منابع هستش. چطور؟ ببینید شما گاهن میخواید خروجی شما یک مقدار مطلوبی باشه، یک مقدار ثابتی باشه. این اگر این خروجی ما از اون مقدار مطلوبش فاصله بگیره، یعنی هی بالاتر بره پایینتر بیاد، طبیعتاً اون راندمان کار پایینتر میاد. حالا من توی اسلایدهای بعدی روی گاورنر بهش یک اشاره میکنم، کاملا این موضوع یکم بیشتر در رابطه باهاش صحبت میکنم. اون راندمان ما پایین میاد، اون انرژی ما، مصرف انرژی ما بیشتر میشه و نیازه که در هر لحظه اون خروجی سیستم ما کنترل بشه.
و این 5 تا دلیلی بودش که من سعی کردم یک مقدار با جزئیات بیشتری براتون توضیح بدم که چرا نیاز در سیستم های مهندسی ما از کنترل استفاده بکنیم. خب بچه‌ها از این اسلاید دیگه کم کم وارد تاریخچه کنترل میشیم که نقطه آغاز کنترل از کجا بودش و ایده و اون جرقه ذهنی که برای طراحی یک مکانیزم کنترل به وجود اومده از کجا بوده. اینجا من توی این اسلاید یک سری حالا شماتیک و عکس از دانشمندانی که توی این زمینه‌ها کار کردن رو آوردم و اسم و تاریخ تولدشون هم زدم. اگر اطلاعات بیشتری خواستید در رابطه با اینها کسب بکنید، مقالاتشون رو مشاهده بکنید، میتونید اسمشون رو توی حالا گوگل سرچ بکنید و اطلاعات دقیق‌تری ازشون کسب بکنید. من صرفا توی حالا این ویدیو سعی کردم یا توی این فصل سعی کردم به کارهایی که این افراد انجام دادن بیشتر بپردازیم و آره دیگه اینطوری. خب اولین کسی که استارت طراحی یک مکانیزم کنترل رو برای سیستم های مکانیکی زد آقای جیمز وات بودش که حدودا میشه گفت که در اواخر قرن 18 یک گاورنر گریز از مرکز رو برای موتورهای بخار طراحی کرد. کلیت کارو بچه‌ها من می‌خوام روی این اسلاید یکم بیشتر وقت بذارم و یکم بیشتر در رابطه با این گاورنر توضیح بدم تا یک مکملی بشه برای مثال‌های قبلی که من برای شما زدم و عملکرد سیستم کنترل رو بتونید کامل‌تر درک کنید. کلیت این کار چی بود بچه‌ها؟ اون زمان یکی از چالش‌ها در صنعت این بودش که موتورهای بخار روی یک سرعت ثابتی حرکت نمی‌کردن. اگر نمی‌دونید موتورهای بخار چیه، به نظر من یک جستجوی در رابطه باهاشون بکنید، اما خب من یک توضیح کلی بهتون میدم. سیستم‌ها به این صورت کار می‌کنه که ببینید برای تولید انرژی مکانیکی یک بویلر رو اگر شما در نظر بگیرید که داخلش صیاد باشه، معمولاً آب بودش که با حرارت دادن به این آب بخار از این آب حاصل می‌شده که این بخار دارای انرژی حرارتی بودن. از این انرژی حرارتی برای به گردش درآوردن موتورهای بخار استفاده می‌کردن و باعث ایجاد انرژی مکانیکی میشد که از اون انرژی مکانیکی برای صنایع مختلف استفاده می‌کردن. یکی از چالش‌هایی که اون زمان وجود داشت این بودش که این موتورهای بخار روی یک سرعت ثابتی بخواد بچرخن، یعنی اغتشاشات و عوامل محیطی، عوامل بیرونی یا عوامل درونی در داخل خود سیستم ها، اغتشاشاتی که به خود سیستم وارد میشه باعث میشد که این موتورهای بخار یک سرعت ثابتی نداشته باشه، کم و زیاد بشه که این روی راندمان سیستم تاثیر میذاشت. اون راندمان خروجی مطلوبی که ما از اون ساختار حالا نیروگاه میتونست باشه، از اون کارخونه میخواست باشه، راندمان خوب مطلوب حاصل نشه. اینجا بود که آقای جیمز وات میاد یک گاورنر گریز از مرکز طراحی میکنه برای موتورهای بخار که اولین سیستم کنترل حلقه بسته بودش و همون سیستم کلوز لوپ بودش. خیلی ممکنه اینجا متوجه نشن که سیستم کلوز لوپ یعنی چی، اما من از عمد این مفهوم به کار بردم که کم کم عادت کنید. بس بشه سیستم کلوز لوپ یا همون حلقه بسته مثل مثالی که توی اسلایدهای قبل زدم اینه که بیاد در هر لحظه به صورت خودکار خودش رو اصلاح بکنه. به اینا میگن سیستم های حلقه بسته که اینجا استارت اولش خورد. حالا این به چه صورته؟ بیاین یک مقدار بیشتر در رابطه با این توضیح بدم. من این رو حذفش کنم این شکل رو. خب خب ببینید این شماتیکی که شما میبینید، این شکلی که اینجا میبینید، یک گاورنر گریز از مرکزی یا اون سیستم مکانیزم کنترل ما هستش یا کنترلر ما هستش. من دیگه اون شماتیک موتور بخار و بویلر رو نیاوردم. اگر اینجا بویلر ما باشه که اینجا بخار آزاد میشه و بخار، ببین بخار ورودی ما این هستش، بخار ورودی ما هستش و این بخار خروجی ما هستش که این بخار خروجی به کجا متصله؟ به یک موتور بخار که هدف ثابت نگه داشتن سرعت این موتور بخاره. نمیخوام خیلی شما رو درگیر این مکانیزم پیچیده بکنم. کلیت هدف چیه؟ اینکه آقا این روی یک سرعت ثابتی بچرخه. حالا بر اساس یک سری عوامل ممکنه این سرعتش کم و زیاد بشه. چه چیزی باعث میشه که سرعتش کم و زیاد بشه؟ اغتشاشات بیرونی، اغتشاشات
داخل خود این سیستم ممکنه باشه، کم و زیاد شدن ورودی خروجی بخار میتونه باشه، هر چیزی. کلیت کار این سیستم چجوریه بچه‌ها؟ ببینید یک بخاری، یعنی بخار از این قسمت وارد این حالا لوله میشه، وارد این محفظه میشه و این بخار رو به گردش، این موتور بخار رو به گردش در میاره. فرض رو برای این میگیریم که الان سیستم عملکرد مطلوب خودش رو داره، یعنی روی یک سرعت زاویه‌ای مطلوب این داره دوران میکنه. خب حالا فرض بر اینه که یک اختشاشی به این سیستم وارد شد و باعث شده سرعت این سیستم، سرعت این موتور بخار افزایش پیدا بکنه. چه اتفاقی اینجا میفته؟ من هدفم گفتن اینه. ببینید اگر سرعت این موتور بخار در این محفظه بیشتر بشه، یعنی این اومگا بیشتر بشه، طبیعتا یک این شفت رو اینجا میبینید سرعت دورانی اینم بیشتر میشه و خب یک کوپلی که هستش بین این چرخنده و این چرخنده، افزایش سرعت زاویه این شفت باعث میشه که این دوتا چرخنده هم با اون رابطه کوپلینگی که با هم دیگه دارن باعث افزایش سرعت این دوتا توپک حول این محور بشن. یک مقدار شلوغ شد، من رنگش رو عوض کنم. با افزایش سرعت زاویه‌ای این محور و اون قانون گریز از مرکزی که بین این دو توپک هست، اینا به سمت بالا حرکت میکنن. با بالا رفتن این دو تا توپک، این اهرمه بچه‌ها چی میشه؟ این اهرمی که اینجا هستش، این اهرمه میره بالا و این دریچه بسته تر میشه. با بسته تر شدن این دریچه یعنی خروجی بخار کمتر از حالت قبله. یعنی چی؟ ارتباطش رو من میام دوباره بررسی میکنم. خب یک اختشاشی به این سیستم وارد شده، سرعت زاویه این بیشتر شده، باید سرعتش کمتر بشه تا اون حالت مطلوب برسه. با افزایش سرعت این موتور بخار، سرعت زاویه این شفت زیاد میشه و ارتباط اینها، این دو تا توپک میره بالاتر، این دریچه بسته تر میشه، یعنی خروجی بخار کمتر میشه که خروجی بخار باعث میشه سرعت این موتور بخار، سرعت دورانی این موتور بخار کمتر بشه و به اون حالت مطلوب خودش میل بکنه. در هر لحظه اگر اختشاشی به این سیستم وارد بشه، این مکانیزم طبق سرعت این موتور بخار خودش رو طوری تنظیم میکنه که به اون سرعت مطلوب در هر لحظه میل بکنه. در کل بخوایم یک جنبندی از کاری که آقای واتکر رو به شما بگیم، اینه که اومد یک گاورنر گریز از مرکز رو به صورت عملی و آزمایشی طراحی کرد و اولین سیستم کنترل حلقه بسته خودکار رو هم میشه گفت طراحی کردش و هنوز اینجا بچه‌ها هیچ ریاضیاتی، هیچ معادلاتی وارد کار نشد و صرفا همشون اکسپریمنتال و بر اساس تجربیات آزمایشی بودش. یعنی در یک کلام بخوام بگم، آقای وات عملا سیستم کنترلی فیدبک یا بازخورد رو به صورت عملی وارد دنیای مهندسی کردش. خب ببینید با طراحی گاورنر طبیعتاً سیستم ها در صنایع مختلف عملکرد خیلی بهتری از خودشون نشون دادن. خیلی از سیستم ها دیگه با گاورنر کار میکردن، برای خیلی از اون موتورهای بخار با گاورنرها تنظیم میشدن. طبیعتاً یک انقلابی شد توی صنایع اون دوره. اما بعد از گذشت زمان دانشمندان متوجه شدن که این گاورنر برای خیلی از سیستم ها ممکنه اون نمایش مطلوب یا اون عملکرد مطلوب رو نداشته باشه. توی برخی از سیستم ها خروجی ما به جای اینکه به اون حالت مطلوب میل بکنه، فاصله میگیره، کم میشه، زیاد میشه و این عملکرد روی راندمان اون سیستم تاثیر منفی میذاره. در یک کلام بخوام بگم سیستم رو ناپایدار میکنه، همیشه عملکردش به صورت پایدار نیستش. که اینجا بود که آقای جیمز کلرک مکسول وارد میشه و مشکلات حالا این گاورنر رو به نوعی میشه گفت حل میکنه تا حدودی، که در رابطه با کاری که این فرد کرد ما جلسات بعد در رابطه باش مفصل توضیح میدیم. برای اینکه تایم این ویدیو خیلی نشه ما دیگه ویدیو رو همینجا متوقفش میکنیم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. بچه‌ها خیلی خوشحال میشیم که ویدیو ما رو لایک بکنید و چنل ما رو داشته باشید و به ما انرژی مثبت بدید که ما با انرژی بیشتری برای شما تولید محتوا کنیم. خیلی ممنون از همراهی شما. امیدوارم که هر جایی که هستید شاد و خوش و خرم باشید. خدا نگهدار شما.